خوشمزه ترین خامه کتابی رو به راحتی میتونید داخل منزل با چند قلم مواد ساده آماده کنید و از خوردنش لذت ببرید. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدید. بریم که این شیرینی فوق‌العاده راحت و فوری رو آماده کنیم. 2 تخم مرغ همدمای محیط رو زرده و سفیدش رو جدا کردم. دقت کنید که داخل سفیده ها به هیچ عنوان زرده قاطی نشه. حتما ظرفی که سفیده رو ریختید هم عاری از هر گونه چربی و یا حتی نم باشه. باید ظرفتون کاملا خشک و تمیز باشه. نصف قاشق چایخوری وانیل به زرده ها اضافه می کنم. یه مقدار هم میزنم تا از حالت لختگی خارج بشه و یک دست بشه. بعد از اینکه زرده هامون رو با وانیل خوب مخلوط کردیم، گلاب و عسل رو بهش اضافه میکنیم. حدود 5 گرم گلاب نیاز داریم و 25 گرم عسل. اگر خواستید میتونید از شربت بار به جای عسل هم استفاده کنید. دوستان، برای اینکه نتیجه خیلی خوبی داشته باشه کارتون، حتما از ترازو استفاده کنید که نتیجه کارتون قطعاً یه نتیجه حرفه‌ای و مطلوبی میشه. تمام مواد رو خوب با هم میزنیم و کناری میذاریم. به 60 گرم پودر قند نیاز داریم که پودر قند رو موقع هم زدن سفیده ها باید قاشق به سفیده اضافه کرد. با دور تند همزن اول یه مقدار سفیده رو هم بزنید تا به این مرحله برسه. یه مقدار که اول شروع کرد به کف کردن، باید قاشق پودر قند رو اضافه کنید و همچنان به هم زدن ادامه بدید. کم کم که پودر قند رو اضافه کنید، سفیده هاتون خوب فرم میگیره، طوری که وقتی ظرف رو برگردونید سفیده ها کاملا خودشون رو گرفتن و مثل خامه سفت شدن. ببینید باید بعد از هم زدن به این مرحله برسه، به مرحله قله‌ای شدن سفیده تخم مرغ، و به هیچ عنوان بیشتر از این دیگه هم نزنید، کمتر از این هم نباید هم زدنتون انجام شده باشه، وگرنه روی کیفیت شیرینیتون تاثیر میذاره. من زرده ها رو به سفیده به صورت یک جا اضافه کردم و به صورت دورانی سعی میکنم که موادم رو هم بزنم طوری که سفیده ها پفش نخوابه. این مرحله خیلی مهمه که با دقت و با آرامش انجام بدید که پف سفیده هاتون نخوابه، وگرنه شیرینیتون شیرینی خوبی نمیشه، پهن میشه و یه حالت نازکی پیدا میکنه. به 100 گرم آرد سفید نیاز داریم که نیازی به الک کردن نیست، به همراه 1 گرم بیکینگ پودر که به مواد طی 3 مرحله اضافه میکنیم و من با لیسک به صورت دورانی هم میزنم. همونطور که گفتم باید دقت کنید که پف سفیده هاتون رو موقع هم زدن نگیرید. خیلی آهسته این کار رو انجام بدید. حتما فر رو از قبل خوب داغ کرده باشید و فقط المنت بالا روشن باشه. ببینید دوستان، اگر که تا به حال رولت پختید، دقیقاً با دمایی که رولت رو میپزید باید این خامه کتابی رو هم آماده کنید. برای من روی دمای 240 درجه تنظیم میشه. بعضی از دوستان ممکنه که با دمای 220 درجه نیاز باشه که این فرشون رو داغ کنن. به هر حال فر باید تقریباً روی آخرین درجه باشه و بعد شیرینی ها رو داخل سینی که کامل چرب کردید و کاغذ روغنی پهن کردید پایپ کنید. سعی کنید اندازه شیرینی ها رو به صورت یک دست داشته باشید. حتی میتونید نشونه گذاری کنید که راحت تر بتونید این کار رو انجام بدید و یه مقدار هم باید شیرینیتون رو ضخیم‌تر و قطورتر پایپ کنید. دقت کنید که بعد از اینکه شیرینیاتون رو پایپ کردید باید سریع بذاریدش داخل فر و حدود 5 تا 7 دقیقه زمان میبره که شیرینیاتون بپزه. به هیچ عنوان از کنار فر حرکت نکنید، بذارید شیرینیتون بعد از اینکه پخت سریع شیرینی رو از داخل فر خارج کنید که زود میسوزه. برای من حدوداً 5 دقیقه زمان برد. بعد از داخل فر خارج کنید، روی اون رو دستمال بندازید تا خوب خنک بشه و بعد از کاغذ روغنی جداش کنید و خامه‌ای که فرم دادید رو روی
شیرینیاتون پایپ کنید. من فرم دادن خامه رو چون قبلا هم توضیح دادم، برای همین به خاطر طولانی نشدن ویدیو دیگه مجدد آموزشش رو نذاشتم. اگر دوستانی هستن که فرم دادن خامه رو نمیدونن، حتما این آموزش رولتمون رو ببینن که یک آموزش فوق‌العاده حرفه‌ای از یک رولت بازاری بی‌نظیر بافت و طعمش. مطمئنم که اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. اینم از این خامه کتابی فوق‌العاده خوشمزمون که بافت بی‌نظیری داره و خیلی راحت داخل منزل میتونید تهیه کنید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.